سلام، من ناصرم. خیلی خوش اومدی به خانواده لذت خیاطی. میخوام در مورد اندازه‌گیری سه‌بعدی روی الگو صحبت کنم، ولی قبلش این پست هم مثل پست قبلی مبلغ 400,000 تومان جایزه داره. پس حتما چنل رو ساب کن، لایک کن و کامنت بذار، چون از بین دوستانی که این سه تا کار رو انجام میدن قرعه کشی انجام میشه. بریم سراغ آموزش. ناصر مقدمجو. همکار عزیز من، این آموزش از بین کامنت ها انتخاب شده. پس اگر سوالی داری برام بنویس که تو آموزش بعدی برات توضیح بدم. سوال این بوده که چرا هرچی سایز میره بالاتر ما تو قسمت کف حلقه پقی هامون بیشتر میشه یا لباس شل وای میسه تو قسمت کف حلقه. دلیلش اینه که ما موقع اندازه‌گیری نوع نگاه کردنمون اشتباهه. یعنی چی؟ این دفعه قشنگ دقت کن. شما وقتی متر رو میندازی دور بدن مشتری، داری یک بدن بیضی شکل رو اندازه گیری میکنی که حالا هرچی مشتری شما سایزش بزرگتر باشه احتمالاً این شکل بیضی به دایره داره نزدیکتر میشه. هرچی لاغرتر باشه این بیضیه لاغرتر میشه. ولی هیچ وقت ما یک خط صاف رو اندازه نمیزنیم رو بدن مشتری. به این موضوع تا حالا دقت کرده بودی؟ در هیچ متدی در این مورد صحبت نشده الا متد مقدمجو، روش قالب سازی اندام. البته این نوع اندازه‌گیری باید موازی باشه با نوع الگو رسم کردنش. یعنی اینجوری نیستش که شما فقط اندازه‌گیری تو اصلاح کنی بعد الگوت همون گرلاوین باشه، نمیتونی اجراش بکنی. فقط در این حد الان اطلاعات داشته باش که بدونی چرا داره تو سایزهای بزرگ کف حلقت به مشکل میخوره. حالا ما رو بدن مشتری داریم یک بدن بیضی شکل رو اندازه میزنیم، ولی وقتی میایم روی الگو به صورت دو بعدی حساب میکنیم. بدن انسان سه بعدیه. یعنی چی؟ ببینید نقطه میشه یک بعد، یک خط صاف میشه یک خط دو بعدی. اگر ما یک خطی رو به این حالت بهش زاویه بدیم، مثل این مکعب بشه، یه خود بد کشیدم، این میشه سه بعد. بدن انسان مثل این مکعب بعد داره، سه بعدیه. ماها کتاب نیستیم، صاف نیستیم. یعنی شما الان از پهلو منو نگاه میکنی، منو یک خط صاف نمیبینی، من رو این شکلی میبینی، یعنی بیضی شکل میبینی. از هر طرف که من بچرخم شما یه شکل متفاوت میبینی، ولی در هیچ کدومش من صاف نیستم، یعنی دو بعدی نیستم. حالا شما وقتی میاین دو بعدی اندازه میزنید، میگید مثلا اندازه پشت 60 سانته تقسیم بر 2 میشه، خب یه بر پشت رو داری رسم میکنی دیگه، 30 سانت تو علامت میزنی، میشینی رو این نقطه. یعنی مثلا 4 سانت از الگوی قبلیت اومدی بیرون، ولی من اینجوری اندازه میزنم 30 سانت هم میشینه رو این نقطه. شما میگی چی شد؟ تو 30 سانت زدی، منم 30 سانت زدم، چرا تو 2 سانت عقب‌تر از من شد درز بغلت؟ این به خاطر اینه که من سه بعدی به الگو و بدن نگاه میکنم و همون جوری هم رسمش میکنم. حالا شماهایی که در متدهای مختلف مثل مولر، گرلاوین یا متدهای دیگه، اسم اصلا مهم نیست، روش انجام کار منظورم هستش. یه موقع نگید آقا من نمیدونم گرلاوینم خوبه، اون که بگی من گرلاوینم بده. نه، اینا فقط یه اسمن، اون روش مهمه. شما وقتی دو بعدی کار میکنی و 4 سانت میای بیرون از الگوی اولیت که به سایز مشتری مناسبت برسی، مجبوری کف حلقه رو هم ادامه بدی تا برسونی به درز بغل. یعنی چی؟ یعنی اینجا الان 2 سانت شما اضافه تر از من
کف حلقت رو ادامه دادی، همین 2 سانت اینجا پقی میزن. ما بخوایم از قانون تناسب و نسبیت استفاده بکنیم که معمولا هیچ متدی از این قانون استفاده نمیکنه مجدد الا متد مقدمجو روش قالب سازی اندام. ما مثلا وقتی 4 سانت مجبور میشیم در یک سایز دور کمر و دور بازسن رو بریم بیرون، دور سینه رو 4 نمیریم بیرون، کمتر میریم بیرون. یعنی هر چی سایز میره بالاتر، دور سینه نسبت به دور کمر ما سعی میکنیم کمتر خروج کنیم از درز بغل. یعنی هی داریم کف حلقه رو کوچیک میکنیم به نسبت دور کمر و دور بازسن. این باعث میشه که کف حلقه های من تو متد من جمع‌تر باشه، خیلی خوشگل‌تر، شکیل‌تر و ایستایی بهتری داره. در عین حال مشتری خیلی توش راحته. این نکته هم دقت کنید، زیر بغل مثل فاق شلواره، یعنی دقیقاً اون قسمت زاویه زیر بغل همون حکم فاق شلواره داره. این که اگر من فاق شلوار رو خیلی گشاد کنم و بندازم پایین به این نیت که خب راحت باشم توش، نتیجه معکوس میگیرم. دقت کنی شلوارهایی که فاق خیلی افتاده ای دارن موقع نشستن یا اینکه بخوام یه جایی بپریم پامون باز نمیشه، به مشکل میخوریم. زیر بغل هم همینطوریه. اگر شما فکر کنید که هر چی زیر بغل گشادتر بگیرید، کف حلقه رو بندازید پایینتر، مشتری احساس راحتی بیشتری داره، برعکس دارید عمل میکنید. یعنی دست دیگه بالا نمیاد، جلو نمیره. یکی دیگه از دلایلی که حالا نمیدونم آموزش قبلی رو نگاه کردی یا نه، چون دلایل مختلفی رو گفتم، یکی دیگه از مشکلاتی که دست مشتری جلو نمیاد اینی که ما کف حلقه رو بیش از حد میندازیم پایین یا بیش از حد گشادش میکنیم. پس ما اینجا باید وارد مهندسی معکوس بشیم. نمیدونم چقدر تونستم مطلب رو تو این فضای مجازی و تو این زمان کوتاه بهت برسونم، ولی نگران نباش، چون در کلاس 6 این موضوع رو من کامل آموزش دادم و الان هنرجوی من دیگه هیچ مشکلی تو اینجور قسمت ها ندارم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادت نره، ممکنه این دفعه برنده این جایزه تو باشی. این زنگوله هم یادت نره که به صدا در بیاری.